بزرگان پنجشیر، رهبران ما هر تصمیم و هر فیصله را که کنند تصمیم و فیصلهشون به نفع ملت افغانستان است، به نفع تمام افغانستان است. از تک از این ملت دفاع میکنن، از به خاطر از این بدر توافق میکنن که به نفع کل اقوام باشه، نه ای که به نفع یک قوم باشه. اگر به خواستای بزرگای ما، به خواستای تمامای ما لبیک گفتن، ما آماده صلح هستیم. در غیر از آن خودتان میبینید که آماده هستیم در مقابل از ایستادگی میکنیم و هر طریق به خیر خوبی پلان‌ها و برنامه‌ها تدبیر شود. پایتخت ما میگیریم. گرفتن پایتخت پیش ما بدر کدام مشکلی هم نداره. 4 تا بدر ما مردمایی را که شما میبینید برای ما آمدیم حکومت میکنیم. نعره تکبیر! نعره تکبیر! نعره تکبیر! فعلا موقعیت ما در دانه گلبار قابانسنگ هستیم. دیگه انگیزه مردم در مقابل طالبان خودتان را چشم سر مشاهده میکنید که از خرد تا بزرگ پنجشیری مسلح هستند. تا آخرین تدریج بزرگان پنجشیر